به نام خداوند بخشنده و مهربان. با سلام و درود خدمت شما شنوندگان عزیز. امیدوارم هر کجای دنیا که هستید همواره صحیح، سلامت و شاد و خنده روی لبهای زیباتون باشه. من الیشاداب هستم. به کانال من خوش آمدین. فال روزانه. ممنون که ما رو همراهی میکنید. فروردین. اگر گفتگویی برای تغییر دیدگاه کسی اتلاف وقت باشد، شما آن را انجام می دهید و این شما را کاملا ناامید می کند. میل خود را برای کالای گران قیمت و اقتصادی متعادل کنید. اگر امروز از کسی ناامید شده اید، ممکن است او نیز همین احساس را داشته باشد. سعی کنید جای طرف مقابل بوده تا درک عمیق‌تری به دست بیاورید. در کار کردن سخت کوش و جدی هستید. این اواخر زحمت زیادی کشیده اید. حالا زمان آن است که نتیجه زحماتتان را ببینید. به زودی یک جهش بزرگ در زمینه حرفه‌ای خواهید داشت و پیشرفت قابل توجهی خواهید کرد. صبور باشید. کارتان در یک سازمان دولتی درست خواهد شد. اردیبهشت. امور مالی امروز دوباره در دستور کار است، اما دردسرهای مالی برطرف شده. اکنون هر اشتباهی را تشخیص می دهید. غلبه بر اعتیاد الکل یا سایر غذاهای ناسالم راه حلی شایسته است. این کار آسانی نیست، اما میل شما برای برگرداندن قوی است. اکنون تلاش بیشتری انجام می دهید. الگوهای رفتاری اعتیادآور از بین خواهند رفت. اگر شغلتان آزاد است، در بازار کار تغییرات مثبتی برای شما پیش خواهد آمد. از هر گونه قدم نسنجیده خودداری کنید. زودتر از آنچه فکرش را بکنید قادر به پس دادن بدهی خود خواهید بود. گرچه بعید به نظر می آید، اما راه بازگشت برایتان باز است و هنوز می توانید جبران کنید. تقصیر کارهایتان را به گردن روزگار دیگران نیندازید. از شخصی کمک بگیرید. راهی که پیش گرفته اید بسیار روشن و زیبا خواهد بود. توقع خود را از دیگران کم کنید. خرداد. جذابیتی فوق‌العاده و مهارت‌های اجتماعی قابل توجهی دارید. مقاومت در برابر این ترکیب اسرارآمیز غیر ممکن است. این قدرت شما اکنون از قبل بیشتر شده. امروز ممکن است به واسطه این جذابیت و محبوبیت خود مورد توجه مقامات مافوق خود قرار بگیرید یا به شرکت در جمع‌هایی دعوت شوید که می‌توانند فرصت‌های جدیدی را در اختیار شما قرار دهند. این فرصت‌ها را از دست ندهید. از تخیلتان بهتر استفاده کنید. تیر. امروز وقت گذراندن در فضای باز و فکر کردن به مسائل مختلف در سکوت می‌تواند برای شما مفید باشد. حتی یک پیاده روی نیم ساعته در پارک نزدیک خانه هم می‌تواند کمکتان کند. خودتان را از لحاظ فکری جمع جور کنید و خستگی کمتری را احساس کنید. این اواخر خیلی کار کرده و به خودتان فشار آورده اید. حالا به کمی زمان برای استراحت و تخلیه فشار روانی نیاز دارید. خود را از داشتن استراحت محروم نکنید. در غیر این صورت احساس کمبود انرژی و بی‌حوصلگی می‌کنید. شخصی چهره اصلیش را به شما نشان می‌دهد. اگر او را دوست ندارید و حضورش ناراحتتان می‌کند، از او دوری کنید. مرداد. در کار کردن جدی و با پشت کارید و گاهی آنقدر کار می‌کنید که یادتان می‌رود برای خودتان هم وقتی بگذارید. این تمرکز در کوتاه مدت و مواقع ضروری قابل تحسین است، اما در دراز مدت عاقلانه نیست. اگر خود را با کار کردن بیش از اندازه تلف کنید، نه به نفع شماست نه به نفع کارفرمایتان.
بین کار و مسائل شخصیتان تعادل را برقرار کنید. آخر هفته تمام وقتتان را به خود و خانواده خود اختصاص دهید. این روزها با کمی افسردگی دست و پنجه نرم می‌کنید. گاهی از مردم فاصله بگیرید. حضورتان این روزها در جمع‌های ناشناخته می‌تواند کار دستتان بدهد. با حرف کسی دلشوره به دلتان افتاده. بهتر است بدترین حالت را در نظر بگیرید تا نگرانیتان کم شود. شما به زودی زندگی زیبایی پیش روی خواهید داشت. شهریور. امروز حتی کوچکترین تغییرات در احساسات و حالت روانی خود را بیان کنید. می‌خواهید دوستان و همکاران شخصیت واقعی شما را ببینند و درک کنند، اما از طرفی این صداقت در بیان احساسات باعث می‌شود احساس آسیب پذیری کنید. نشان دادن حساسیت‌ها و ضعف‌هایتان گاهی برعکس آنچه فکر می‌کنید می‌تواند نشان دهنده قدرت شما باشد. امروز به کمی تنوع و ایجاد تغییرات ظاهری در خانه نیاز دارید. خودباوری و اعتماد به نفستان این روزها کم شده. دلیل آن صحبت‌های یکی از دوستان و اتفاقات ناگواری است که این چند وقت برایتان رخ داده است. بهتر است تا دیر نشده به خودتان تکانی دهید و از این حال خارج شوید. شما ترجیح می دهید که به ندای قلبتان گوش دهید تا اینکه با عقلتان رفتار کنید. اگر انتخابتان این است، منتظر عواقبش باشید. مهر. امروز شما در بیان افکار خود دقت می کنید و توجه به جزئیات دارید، زیرا نمی خواهید سوء تفاهمی پیش بیاید. با این حال ممکن است دچار خودسانسوری شوید و همه چیز را همانطور که هست بیان نکنید. داشتن صراحت در کلام در ابتدا ترسناک به نظر می رسد، اما باور کنید اگر به احساسات اجازه بدهید جریان پیدا کنند، نه تنها امروز بلکه هر روزتان بهتر از تصورتان خواهد شد. امروز شاید نسبت به برخی از همسایه‌های خود علاقه و توجه پیدا کرده و بخواهید با آنها ارتباط برقرار کنید. فقط حد و مرزهای لازم را حفظ کنید. آبان. امروز نسبت به آینده شور و هیجانی احساس می کنید و خلاقیت و ابتکار عملتان به کمکتان می آید. مواظب باشید. تمرکز کافی روی مسئولیت ها داشته باشید. اگر می خواهید زندگی را در جهت مثبت پیش ببرید، بیکار ننشینید و در جهت رسیدن به اهداف بلند مدت تلاش کنید. البته شرایط همیشه ثابت نبوده و موانعی سر راهتان قرار می گیرد. خبری به شما داده می شود. بهتر است صبر داشته باشید و تعجیل نکنید. مراقب زبانتان بوده و آن را حفظ کنید. احتمال تغییر مکان برایتان زیاد است. دلتان می‌خواهد شغلتان را تغییر بدهید. بهتر است اول شغل جدیدی را پیدا کنید. برای پاکسازی بدنتان آب فراوان بنوشید و ورزش را فراموش نکنید. آذر. امروز عشق و روابط عاطفی برای شما اهمیتی دوچندان پیدا کرده. تمام انرژی ها و نشانه ها حاکی از آن هستند که شما و عشقتان در حال حاضر در هماهنگی کامل با هم قرار دارید. تعجبی ندارد که این اواخر خیلی خوب با هم کنار آمده اید. شاید وقت آن رسیده باشد که قدم مهمی برای آینده تان بردارید. این که در چه مرحله قرار دارید فرقی نمی کند. همیشه یک مرحله بالاتر هم وجود دارد. برای حفظ سلامتی بهتر است به تغذیه بیشتر توجه کنید. حواستان باشد تا فرصت ملاقات با شخصی را از دست ندهید. پس‌انداز حتی کم هم خوب است، به خصوص که به زودی به آن احتیاج پیدا خواهید کرد. دیگران را فراموش نکنید. امروز سراغ دوستانتان را بگیرید که وقتی به آنها احتیاج دارید بتوانید از آنها کمک بگیرید. دی.
مسئولیت‌هایتان اکنون پیچیده شده است به خاطر اینکه شما در قبال چندین نفر مسئولید و حتی ممکن است وعده و تعهد شما با همدیگر در تضاد باشد. الان زمان این است که با توانایی و شایستگی که دارید اوضاع پیچیده و در هم ریخته را کمی سر و سامان دهید. بدیهی است با این اوضاع شما نمی‌توانید هیچ کاری انجام دهید. استعدادها و امکاناتتان را آشکار کنید و بگذارید دیگران بفهمند شما چه کاری می توانید انجام دهید و چه کاری را نمی توانید. مطمئن باشید دیگران از این صداقت شما قدردانی خواهند کرد. قدر داشته هایتان را بدانید حتی اگر به چشمتان کوچک و بی‌مقدار باشد. کافی است یکی از آنها را از دست بدهید تا متوجه شوید چه گوهر گرانبهایی را از دست داده اید. بهمن، امروز پی خواهید برد که یکی از پروژه هایتان که برای مدتی دچار رکود شده بود دوباره در جهت رشد و پیشرفت قرار گرفته است. دیدن اینکه تمام زحمت‌هایی که کشیده بودید بی نتیجه نمانده و حالا بالاخره دارن نتیجه می‌دهند باعث احساس رضایت شما خواهد شد. هر موفقیتی که انتظارش را داشته اید به دست خواهید آورد. به کوشش و تلاش خود ادامه دهید تا به موفقیت‌های بزرگتر دست پیدا کنید. چند روزی است که خبری از یکی از دوست‌های نزدیکتان نیست. حال او را جویا شوید. شاید مشکلی برایش پیش آمده باشد. در مورد مطلبی که پیش آمده گرچه حق با شماست اما سعی کنید با گفته‌ها و رفتارهایتان او را که بسیار دوستش دارید را قلبش را به دست آورید. دنیای شما با هنر و عشق گره خورده. خودتان را از بحث‌های بیهوده دور نگه دارید. اسفند، امروز صبح نگاهی به خانه و اطراف خود انداخته و به این فکر کنید که جای زیادی برای پیشرفت وجود دارد. خوشبختانه شما تمام توانایی‌ها و خلاقیت لازم برای این کار را دارید. حتی اگر خودتان هم تا به حال به این موضوع پی نبرده باشید. مهارت زیادی در تزیین و دکوراسیون دارید. دستی به سر و گوش خانه بکشید. با هزینه کم می توانید تزیینات جدیدی برای خانه درست کنید و حال و هوای بهتری به آن ببخشید و احساس آرامشی به خود دهید. یک اتفاق خوشایند برایتان رخ داده که از آن بیخبرید. نتیجه اش را خواهید دید. بهتر است با دوستی قدیمی تماس گرفته و حالش را بپرسید. از لاکی که برای خودتان درست کرده اید خارج بشوید. دوستان و همراهان همیشگی، از اینکه امروز با این برنامه هم با ما همراه بوده اید از تک تک شما بزرگواران صمیمانه سپاسگزاریم و تا برنامه بعد تک تک شما خوبان رو به خالق محبوبم می سپارم. خدا یار و نگهدارتان باشد.